تصور کنید یک شهر زیرزمینی طراحی شده که نه برای پنهان کردن مردم از جنگ عادی، بلکه برای محافظت از اونها در برابر پایان جهانه. چون این ساختاری واقعاً زیر یخ‌های گرینلند ایجاد شده. نام اون کمپ سنچوری بود و قرار بود همه چیز رو تحمل کنه. اما تاریخ این مکان تنها یک دستاورد مهندسی نیست. این همچنین بازی ظاهری، اهداف نظامی پنهان و سوالاتیه که هنوز هم پاسخ روشنی نداره. دهه 50 میلادی، جنگ سرد بین ایالات متحده و اتحاد جماهیر شوروی. ترس از جنگ هسته‌ای نه یک نظریه بلکه یک واقعیت روزمره بود. هر دو طرف به شدت در جستجوی راهی بودند تا هر گونه برتری به دست بیارن. ایالات متحده قبلا پایگاه‌های نظامی در اروپا داشت، اما این کافی نبود. اونها به چیزی نزدیکتر به اتحاد جماهیر شوروی نیاز داشتند و در این زمان گرینلند در کانون توجه قرار گرفت. این یک تصادف نبود. گرینلند تقریباً در نیمه راه بین مسکو و واشنگتن قرار داره که اون رو به یک نقطه استراتژیک عالی در صورت بروز درگیری هسته‌ای تبدیل میکنه و به لطف توافقی با دانمارک که در سال 1951 امضا شد، آمریکایی‌ها مجوز قانونی برای استقرار نیروها و ساخت پایگاه‌ها در جزیره از جمله پایگاه مشهور TUL رو داشتن و اینگونه پروژه کمپ سنچوری آغاز شد که به طور رسمی به عنوان مرکز تحقیقات علمی تبلیغ می شد، اما در واقع بخشی از یک برنامه مخفی با نام رمز پراجکت آیس وارم بود. هدف پنهان کردن یک شبکه عظیم از پرتابگرهای موشکی متحرک با کلاهک‌های هسته‌ای زیر یخ، آماده برای شلیک به سمت اتحاد جماهیر شوروی. اما هیچکس به طور علنی در مورد این موضوع صحبت نمی‌کرد. تنها تصاویری که از مهندسان خوشحال، فیلم‌هایی از مونتاژ باراک‌های پیش ساخته و داستان‌هایی درباره مرکز علمی بین‌المللی در شرایط سخت به افکار عمومی می‌رسید. هزاران تن تجهیزات به وسط یخچال منتقل شد. تونل‌ها ساخته شدند، سیستم برق مبتنی بر یک راکتور هسته‌ای نصب شد و همچنین فضاهایی برای زندگی، کار و استراحت ایجاد شد. مانند یک شهر خودکفا، آمریکایی‌ها این رو به تمام جهان نشون دادند. پراجکت آیس وارم شامل استقرار 600 موشک در منطقه‌ای به مساحت 135,000 کیلومتر مربع بود. این قرار بود یک زیرساخت موشکی مخفی و متحرک باشه که عمیقاً زیر یخ پنهان شده بود. اما این ایده یک عیب داشت. یخچال پایدار نبود. یخ در قطب شمال به طور مداوم حرکت میکنه، حتی به اندازه چند 10 متر در سال. این باعث میشد که ساختار تونل ها با گذشت زمان شروع به تغییر شکل کنه. پراجکت آیس وارم کنار گذاشته شد، اما کمپ سنچوری حداقل برای مدتی باقی موند. پس از کنار گذاشتن پروژه موشکی، کمپ سنچوری به طور رسمی به یک مرکز تحقیقاتی تبدیل شد. نسخه رسمی این بود که مرکز علمی قطبیه. در اونجا تحقیقات اقلیمی، ژئوفیزیکی و آزمایش‌های فناوری در شرایط سخت انجام شد. اما چیزی تغییر کرد. شوق اولیه و جنجال رسانه‌ای ناگهان خاموش شد. تصاویر دیگر منتشر نشدند. گزارش‌ها در مطبوعات ناپدید شدند و در نهایت پایگاه تقریباً بدون هیچ توضیحی ترک شد. دلیل رسمی: حرکت یخچال باعث آسیب به تونل‌ها و ایجاد خطر برای زیرساخت از جمله راکتور هسته‌ای میشد. اما سوال اینه، اگه مهندسان میدونستن که یخ حرکت میکنه، چرا اصلاً تصمیم به چنین مکانی گرفتن؟ هیچ اقدام کاملی برای تخریب انجام نشد. مواد ایمن نشدن و هیچ زباله‌ای که ممکنه خطرناک باشه حذف نشد. همه چیز زیر یخ باقی موند. از جمله زیرساخت‌های فنی و طبق تحلیل‌های بعدی بیش از 47,000 گالن فاضلاب، سوخت و زباله‌های رادیواکتیو. برای دهه‌ها هیچ کس به طور رسمی به این موضوع نپرداخت، اما این موضوع تغییر کرد. کمپ سنچوری برای دهه‌ها عمیقاً زیر یخ‌های گرینلند پنهان مونده بود. اما به مرور زمان نشونه‌هایی ظاهر شد که لایه یخ بالای پایگاه در حال تغییره. دانشمندان هشدار می‌دادند که در چند دهه آینده ساختارهای باقی مونده در کمپ سنچوری ممکنه دوباره به سطح بیان.
در سال 2016 تیمی از محققان دانشگاه یورک تحلیلی منتشر کرد که نشون میداد زباله‌های زیر یخ از جمله سوخت‌ها، فاضلاب و بقایای فانی ممکنه به محیط زیست نشت کنه و پوشش یخی همچنان حرکت کنه و تضعیف بشه. و چه خواهد شد؟ از اون زمان علاقه به کمپ سنچوری به وضوح افزایش یافته. سوالات جدیدی مطرح شد، نه تنها در مورد امنیت بلکه همچنین درباره اینکه واقعاً چه چیزی توی این مجموعه مرموز اتفاق افتاده و در اینجا نظریه ها آغاز میشن. معروفترین نظریه‌ای که میگه کمپ سنچوری تنها یک آزمایش نظامی نبوده بلکه یک آزمایش اجتماعی هم بوده. به گفته برخی تفسیرها این پایگاه ممکنه یک تمرین عمومی قبل از ساخت مستعمرات آینده توی فضا بوده باشه. اگرچه این به نظر میرسه مانند داستان‌های علمی تخیلیه، اما در زمینه جنگ سرد و رقابت فضایی به هیچ وجه غیر محتمل به نظر نمیرسه. توی همون زمان ایالات متحده و اتحاد جماهیر شوروی برای تسلط بر فضای بیرونی رقابت می‌کردند و ناسا برنامه آپولو رو توسعه میداد و قصد داشت روی ماه فرود بیاد. کمپ سنچوری همه چیزایی رو داشت که میتونست به یک زیستگاه در شرایط فضایی شباهت داشته باشه. منبع مستقل انرژی هسته‌ای، جو کنترل شده، سیستم‌های تامین، فضاهای کاری و زندگی و همه اینها عمیقاً زیر یخ، جدا از جهان. دمای پایدار در داخل و شرایط شدید خارجی محیطی رو ایجاد می‌کرد که شبیه به اونچه ممکنه در یک مستعمره زیرزمینی در مریخ یا ماه وجود داشته باشه بود. اگه واقعاً هدف بررسی این بود که مردم چجوری توی چنین انزوایی عمل می‌کنن، سوال اینه چرا پروژه به این سرعت کنار گذاشته شد و چرا امروز توی هیچ روایت رسمی ناسا یا دیگر آژانس‌های فضایی آمریکا ظاهر نمیشه؟ در اینجا نظریه‌های جنجالی تری مطرح میشه. یکی از اونها نظریه دستکاری آب و هواست. به گفته این نظریه کمپ سنچوری نه تنها یک پایگاه نظامی بلکه یک مرکز آزمایشات کنترل آب و هوا بوده. امروز میدونیم که تکنیک‌هایی مثل کاشت ابر و ایجاد باران مصنوعی واقعی هستند. از اونها توی دبی استفاده میشه. ایالات متحده هم تاریخچه‌ای داره. در دهه 60 در طول جنگ ویتنام عملیات‌های پاپایا را انجام می‌دادند و از کاشت ابرها برای طولانی‌تر کردن فصل بارانی و دشوار کردن حرکت نیروهای دشمن استفاده می‌کردند. اگه چنین چیزی توی اون زمان ممکن بود، پس فناوری‌های آب و هوای کنونی چقدر پیشرفته میتونه باشه و آیا کمپ سنچوری میتونه منبع اون باشه؟ اگه آزمایش از کنترل خارج شده باشه، ممکنه بر ناپایداری یخچال هم تاثیر گذاشته و ارتش رو مجبور به ترک پایگاه به طور رسمی کرده باشه. به هر حال، هر یک از این نظریه‌ها یک نقطه مشترک دارن: عدم شفافیت. کمپ سنچوری داستانیه که به طور رسمی بسته شد، اما پر از ابهامه. تصمیمات ناگهانی و سکوت نگران کننده رسانه‌ایه. و امروز وقتی یخ شروع به فاش کردن اونچه که برای دهه‌ها پنهون کرده، سوال اینه که آیا اون چه زیر یخ پیدا می‌کنیم تنها یک کنجکاوی جنگ سرد خواهد بود یا ممکنه مدرکی باشه که دولت ایالات متحده چیزی بسیار بزرگتر رو پنهون کرده؟